أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. تختی نمبر 6 مشق حرکات و تنوین. لیسن نمبر 6 مشق حرکات اینڈ تنوین. حمزہ زبر ا، با زبر با، دال دو زبر دن، ابدن. حمزہ زبر ا، ح زبر ح، دال دو پیش دن، احدن. حمزہ زبر ا، خا زبر خا، ذال زبر ز، اخذ. حمزہ زبر ا، ذال زیر زی، نون زبر ن، اذن. حمزہ زبر ا، میم زبر م، را زبر را، امر. حمزہ زبر ا، نون زبر ن، انا. با زبر با، خا زیر خی، لام زبر ل، بخیل. با زبر با، را زبر را، را زبر را، تا دو زیر تن، براراتن. جیم زبر جا، عین زبر ع، لام زبر ل، جعل. جیم زبر جا، میم زبر ما، عین زبر ع، جمع. ح زبر ح، سین زبر س، دال زبر د، حسد. ح زبر ح، شین زبر ش، را زبر را، حشر. خا زبر خا، شین زیر شی، یا زبر ژ، خاشیه. خا زبر خا، لام زبر ل، قاف زبر قا، خلق. خا پیش خو، لام زیر لی، قاف زبر قا، خلیق. ذال زبر ذ، کاف زبر کا، را زبر را، ذکر. را زبر را، ف زبر ف، عین زبر ع، رفع. را زبر را، قاف زبر قا، با زبر با، تا دو زیر تن، رقبتن. سین پیش سو، را پیش رو، را دو پیش رون، سرورون. سین زبر س، ف زبر ف، را زبر را، تا دو زیر تن، سفراتن. صاد پیش سو، ح پیش حو، ف دو زبر فن، صحفن. واو زبر و، سین زبر س، طا دو زبر طن، وسطن. طا زبر طا، با زبر با، قاف دو زیر قن، طبقن. طا زبر طا، با زبر با، قاف دو زبر قن، طبقن. طا پیش تو، واو دو زبر ون، تون. عین زبر ع، با زبر با، سین زبر س، عبس. عین زبر ع، دال زبر د، لام زبر ل، عدل. عین زبر ع، لام زبر ل، قاف دو زیر قن، علقن. عین زبر ع، میم زبر م، دال دو زیر دن، عمدن. عین زیر عی، نون زبر ن، با دو زبر بن، عنبن. غین زبر غ، با زبر با، را زبر را، تا دو پیش سن،
غبرة فا زبر فا عين زبر ع لام زبر لا فعل قاف زبر قا تا زبر تا را زبر را تا دو پیش تن قاطرة قاف پیش قو تا زیر تی لام زبر لا قتل قاف زبر قا دال زبر دا را زبر را قدر قاف پیش قو را زیر دی قری حمزه زبر ا قریء قاف زبر قا سین زبر سا میم دو پیش من قسم کاف زبر کا با زبر با دال دو زیر دن کبدن کاف پیش کو تا پیش تو با دو پیش بن کتبن کاف زبر کا سین زبر سا با زبر با کسب کاف زبر کا فا زبر فا را زبر را کفر کاف پیش کو پا پیش فو با دو زبر بن کفوان لام پیش لو با زبر با دال دو زبر دن لوبدن لام پیش لو میم زبر ما زا زبر زا تا دو زیر تن لومزتن لام زبر لا ها زبر ها با دو زیر بن لهبن میم زبر ما سین زبر سا دال دو زیر دن مسدن نون زبر نه خا زیر خی را زبر را تا دو زبر تن نخیراتن واو زبر و جیم زبر جا دال زبر دا وجد واو زبر و سین زبر سا قاف زبر قا وسق واو زبر و قاف زبر قا با زبر با وقب واو زبر و لام زبر لا دال زبر دا ولد واو زبر و ها زبر ها با زبر با وهب ها پیش هو میم زبر ما زا زبر زا تا دو زیر تن همزتن ها پیش ہو دال دو زبر دن ہودن۔ ناظرین یہ تھی آج کی تختی نمبر 6 مشق حرکات و تنوین لیسن نمبر 6 مشق۔